از این به بعد این خوشمزه سالم و مقوی و اینجوری درست کن که عاشقش میشی. با اکوکوک همراه شو. 300 گرم کدو حلوایی رو پوست بگیرید و خرد کنید. بعد هم با یه لیوان آب بذارید آب پز بشه. یه عدد تخم مرغ، با گوشت‌کوب برقی پوره کنید. یه لیوان شیر، 3 قاشق غذاخوری شکر، نصف لیوان روغن مایه، 2 قاشق غذاخوری خمیر مایه، 1 قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری وانیل، 1/2 قاشق چایخوری نمک. دوباره با هم میکس کنید. تقریباً 5 پیمان آرد سفید بریزید. مخلوط کنید تا خمیر نرمی به دست بیاد. ده دقیقه ورز بدید و بعد روشو بپوشونید و 45 دقیقه استراحت بدید. پف خمیر رو بگیرید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. اول نصف کنید. بعد هر کدومو 6 قسمت کنید. داخل سینی فر بچینید. میتونید وسط نانها 1 تکه شکلات هم بذارید و بعد چونه کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. روی خمیرها رو با 2 قاشق غذاخوری شیر و 1 دونه زرده تخم مرغ رومال بزنید و کمی کنجد بریزید. پانزده دقیقه دیگه بهشون استراحت بدید و بعد داخل فر از پیش گرم شده با دمای 190 و 30 دقیقه زمان بذارید تا بپزه. فقط کافیه یه بار درست کنید. خیلی بافت نرم و لطیفی داره و عطر و طعمش فوق‌العاده است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.